شما که گفتی من مؤمن بشم لذت میبرم، چرا من هنوز عشق نمی کنم با ایمانم؟ چرا هنوز زنده نشدم؟ کدوم استعدادها شکوفا شده که تو آدمای معمولی نیست؟ چه فرقی داری با کافران؟ چه گلی رو در عالم طبیعت بو میکنی که اونا نمیتونن بو کنن؟ چه زیبایی رایی رو درک کردی؟ چه فرقی داری با کافران؟ باید چشم تو ببندن توی مسجدی که تازه احداث شده با یه مسجدی که 100 ساله دارن توش نماز میخونن، چشم تو ببندن ببرن، باید بفهمی فرقشو. خب پس مشاعر راه نیفتاده، حیات شروع نشده. حیات یعنی چی؟ حیات تو قرآن یعنی زنده باشی به تمام معنا. خب اگه سطح پایین تری از حیاتو داشته باشیم، قرآن میفرماید تو مرده ای الان. چه مراتبی از حیات رو دریافت کردید؟ تو الان چی میفهمی دیگران نمیفهمن؟ بگو. یه لذتایی باید الان ببری که دیگران نمیتونن لذت شما که گفتی من مؤمن بشم لذت میبرم، چرا من هنوز عشق نمی کنم با ایمانم؟ چرا هنوز زنده نشدم؟ چی تو رو میبره تو این حیات؟ باور این که این حیات هست. فکر کن ببین میتونه این حیات نباشه؟ فکر کنی یه ذره صفای باطن داشته باشی، میفهمی که این حیات هست. چشم تو باز کنی، صم بکم عمیان نباشی، میبینی بعضیا دارن این لذت رو میبرن. الان یه ذره دلت تکون بخوره، آخ جون کاش منم. تموم شد، شروع شد، حرکت آغاز شد. یه مقدار ادب رعایت کنی، مراعات کنی، تلاش کنی، میرسی بهش، میرسی به اوجش. تو میتونی بفهمی این اوج وجود داره. تنفر برانگیز آدم مرده باشه، میته بوی گند میده. وقتی قرآن میفرماد بعضیا مردن، خب اینا بوی گند میدن. یه آدم حسابی از کنارت رد بشه، به قرآن قسم استشمام میکنه بوی گند تو رو. برو تو حیات، از ممات در بیرون، چه خبره؟ آقا تو رسما داری میگی این بچه ها همه باید عارف بشن. بله که من همینو دارم میگم، همشون باید عارف بشن. بله که من دارم همینو میگم. کدوم یکی از اینها مانع دارن که بشن آیت الله البهجت؟ کدوم یکیشون؟ چه مانعی وجود داره؟ چرا یأس ابلیس گردش رو سر همه خاک بر سری پاشیده؟ کدوم گناهکار چاقو کش عرق خوریه که نمیتونه به اوج این عرفان برسه؟ کی نمیتونه؟ مگه اونایی که عارف شدن کی بردشون؟ خدا کدوم یکی از شما رو میخواد بندازه دور؟ کدوم یکی از شما محصولات اضافه کارخونه خلقت خدایید؟ تک تک شما رو خدا از مادراتون بیشتر دوست داره. آقا چی کار کنیم؟ خب نرسیم به این لذت چی؟ امشب چه شب خوبیه، چون من دارم این روایت نوف بکالی رو برای شما میخونم. رأیت امیر المؤمنین صلوات الله علیه مولیا مبادرا. دیدم امیر المؤمنین داره میره که تنها بشه و از همه جدا بشه و دوست داره تنها بشه نصف شب اینا. فقلت عین ترید یا مولای. گفتم کجا میخوای بری مولای من؟ فقال دعنی یا نوف، ولم کن نوف، ان آمالی تقدمونی فی المحبوب. آرزوهای من رو داره میکشونه به سمت عشقم، ولم کن. گفتم یا امیر المؤمنین انی خائف علی نفسی
یا امیرالمومنین من میترسم از خودم. ببین نوف آدمه، عشق آقا رو میبینه یاد خودش میفته، میگه میترسم من نرسم به اینجا. من الشرط و تطلع الی طمع من اطماع دنیا، میترسم طمعهای دنیا منو بگیره، من نتونم بیام، نتونم به این عشق برسم. گوش میدی دیگه. فقال لی و عین انت عن عصمت الخائفین و کف العارفین. و تو چرا نمیری اون کسی که خوب پناه میده؟ میترسی نرسی؟ اونی که پناه میده برو از اون بگیر. نوف میگه پرسیدم کیه اون؟ از کی بخوام؟ فرمود الله العلی العظیم، از خود خدا بخوا. میترسی نرسی؟ از خود خدا بخوا. اینا رو امیرالمومنین امشب داره به شما میگه ها. میترسی نرسی؟ از خودش بخوا. میترسی نرسی؟ از خودش بخوا. و تقبل علیه به همک، به سمت خدا برو با همت. خدا من واقعا میخوام، همت تو ببر، این اثر داره، میاد به سمت تو. و اعرض عن نازلت فی قلبک، مزخرفاتی که میاد سراغ قلبت بزن کنار. تصل و عملک به حسن تفضله، جدی امید داشته باش از فضلش بهت بده، به بیلیاقتی خودت نگاه نکن. و تقبل علیه به همک، با تمام همت اینو ازش بخوا. یالا خدا من نمیگذارم رد چی میرم این زمان، من یالا همین الان. و اعرض عن النازلت فی قلبک، چیز بی ارزشی اومد تو قلبت از این علاقه های دنیا بندازش بیرون. گم شید شما، ولم کنید منو، بذارید با خدای خودم تنها باشم، ببینم میتونم امشب بگیرم ازش یا نه. تو این کارو بکن. بعد این جمله حضرت فَإِنْ أَجَّلَكَ بِهَا فَأَنَا الضَّامِنُ مِنْ مَوْرِدِهَا، اگه خدا تأخیر انداخت در جواب دادن من ضامنم. نه اگر جواب نداد، اگه خدا خواست دیر جواب بده من علی ضامن. بیا بگو آقا تو که گفتی زود جواب میده. روز قیامت میدونی بهتون چی میگم؟ میگن اون شب رفته بودی تو جلسه، تو فکر میکردی اینا رو باید بشنوی که بعداً بری خوب بشی. دیوونه، ما اونا رو گفتیم بشنوی همون موقع خوب بشی. میفرماید مگه نشنیدی خدا چی میفرماید؟ میفرماید به عزت و جلال خودم امید بندم به کس دیگه غیر از خودم باشه قطع میکنم تا بیاد امیدشو به من ببنده، فقط از من بخواد. بعد میفرماید ایعمل ویله لشدائده غیری و کشف الشدائد بیدی. مگه تو گرفتاریت این نیست که دوست داری عارف بشی، دوست داری اون حقیقت حیات رو درک کنی؟ چرا من نمیخوای؟ مگه مشکلات تو کسی جز من حل میکنه؟ چرا اینو نمیخوای؟ و یرجو سوای و انا الحی الباقی، حی باقی منم، حیات میخوام من بخوا. و یترک بابی و هو مفتوح، در خونه منو نمیزنی در حالی که در خونه من بازه، اصلا نمیخواد در بزنی، بیا تو. آقا از دست نوف انگار ناراحته، چرا نمیری اینو از خدا بگیری؟ نمیبینی خدا داره بهت چی میگه؟ چی میگه خدا؟ میفرماد ابخیلون انا، من بخیلم که نخوام به تو بدم. اولیس دنیا و الاخره لی، آیا دنیا آخرت مال من نیست؟ چرا ازم نمیخوای؟ اولیس الکرم و الجود صفتی، کرم و جود مگه صفت من نی؟ خب بخوا دیگه. اولیس الفضل و الرحمه بیدی، فضل و رحمت مگه به دست من نیست؟ خب چرا نمیخوای از من؟ یا بؤسا للقانتین من رحمتی، چقدر زشتن اونایی که ناامیدن از من نمیخوان. چی تو رو میبره تو این حیات؟ باور این که این حیات هست. چشمتو باز کنی میبینی بعضیا دارن این لذت رو میبرن الان.
یه ذره دلت تکون بخوره، آخ جون کاش منم. تموم شد، شروع شد، حرکت آغاز شد. یه مقدار ادب رعایت کنی، مراعات کنی، تلاش کنی، میرسی بهش، میرسی به اوجش. اینجا مرکز مقاومت است.